Lesson 10. The letter H and some simple example with this letter. درس دهم. حرف H با چند مثال ساده در جمله. H مثل حولی. حولی. ه حیوانات. حیوانات. ه حیوان وحشی. حیوان وحشی. ه مثل حشره. حشره. ه مثل حامد. حامد. ه مثل حلوا. حلوا. حفظ. حفظ. ه مثل حج. حج. ه مثل حلال. حلال. نام برادر من حسام هست. نام برادر من حسام است. ه مادرم پارسال حج رفت. مادرم پارسال حج رفت. در حولی ما درخت سیب است. در حولی ما درخت سیب است. حامد. حامد 5 ساله است. حامد 5 ساله است. حشره. زنبور یک حشره است. زنبور یک حشره است. حسام و حامد آببازی می کنند. حسام و حامد آببازی می کنند. The letter of H used in the middle of this word. صحرا. صحرا. H. The letter of H used by end of this word. For example, صبح بخیر. صبح بخیر.
Match the words with pictures. حیوان حیوان. حولی حشره حشره. مثل حافظ حافظ. خدا حافظ خدا حافظ.